سلام دوستان عزیز، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. فتانه هستم، به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدین. آموزشی که امروز بر شما در نظر گرفتم آموزش دستساز گل لاله هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن این گل دستساز که گل لاله امروز میخوام به شما آموزش بدم، دوستان نیاز به همون پارافین گل داریم که بهش گل وکس میگن، که من اومدم یه تکش رو ریختم داخل این ظرف شیشه‌ای و گذاشتم که آب شد. در مورد پارافین گل بگم که دمای ذوبش پایینه، یعنی شما با حرارت گاز، یعنی اگه گاز رو بذارین روی بین 2 و 3، یعنی حرارت گاز کم باشه، این پارافین آب میشه و نیاز به این نیستش که حتما اون آبش خیلی جوش باشه یا درجه گاز زیاد باشه، پس دمای ذوبش پایینه. و امروز میخوام این گل لاله رو 2 رنگ درست بکنم که نیاز به 2 رنگ دارم، صورتی و زرد. البته من جدا جدا باید اینا رو آب کنم و رنگشون رو بریزم. ابتدا یه مقدار این رنگ گلبهی صورتی رو میریزم، خیلی کم میریزم داخلش. یه مقدار خیلی کم سفیدم میریزم داخلش. وقتی که این رنگ درست شد، بعد رنگ زرد کم رنگم درست میکنم و بعد نیاز به قالب داریم. ببینین از قالب‌های اشک میتونین استفاده کنیم یا از قالب بزرگش استفاده کنیم یا از قالب متوسط. نیاز به یه سری ابزارهای مجسمه سازی داریم که اینو گفته بودم قبلا. نخ فتیله و یه سوزن بلندم باشه برای درست کردن پرچمش. رنگی که ریختم و هم میزنم که رنگ کاملا داخل پارافین حل بشه. پارافینی که اول آب کرده بودم، رنگ صورتی ریخته بودم، ریختم توی لیوان کاغذی نگه داشتم. یه مقدار دیگه پارافین گل رو ریختم توی ظرف شیشه‌ای و رنگ زرد و یکم سفید ریختم، یعنی یه دونه از اون رنگ جامد. اگه رنگ مایع باشه که با قطره چند قطره میریزین، اما اگه رنگ جامد باشه یه دونه از این رنگا رو، یه دونه‌شو برمی‌دارین. ببینین این اندازه برمی‌دارین، میندازین داخلش با رنگ سفید که این رنگ در میاد. الان اینو میریزم بچه‌ها داخل لیوان کاغذی، چون میخوام باش پرچم درست کنم. نگه میدارم داخل اینو با دستمال کاغذی تمیز میکنم. رنگ صورتی رو میریزم این تو، میذارم با حرارت کم گرم بمونه. رنگ زرد رو ریختم داخل لیوان و یک آب سردم کنار میذاریم. ببینید برای درست کردن نخ فتیله گل لاله نیاز به نخ فتیله ساده داریم که پارافین نداشته باشه. میزنیم داخل رنگ زرد یا هر رنگ دیگه که دوست دارین درست کنین، در میارین، میزنیم به آب سرد. ابتداش یه پیچی میخوره که آروم صافش میکنیم. دوباره این کار رو تکرار میکنیم. بچه ها این پایین فتیلمونه، این قسمت که نخ آزاد داره و نخ ساده داره میشه بالای فتیله ما. به آب سرد میزنم که این فتیله خودش رو بگیره. چند بار که این کار تکرار بشه دیگه ببینین داخل آب خم نمیشه. انتهای زیرش که یه مقدار اضافه پارافین داره رو با انگشتاتون بگیرین. چند بار این کار رو بکنین تا یکم که ضخیم شد و اون پارافین روی اون نخ فتیله خودش رو نشون داد، دیگه بعد نیاز نیست که دوباره این کار رو تکرار کنیم. ببینین وقتی که این فتیله رو به این صورت درست کردیم، دوباره این فتیله رو میندازیم داخل این پارافین آب شده، کم نگه میداریم، بعد میاریم بالا. اون وقت نگاه کنیم بچه ها با دو طرفه، یعنی با 2 تا انگشتامون یه مقدار این قسمت بالای فتیله رو که ببینیم پارافین داره رو به سمت پایین میکشیم. این یه مقدار با دستمون شکل میدیم، میشه قسمت کلاهک گل لاله. نگاه کنیم فقط یه کوچولو میخوام برجستگی داشته باشه، در همین حد کافیه. ببینین به این صورت قسمت بالای فتیله.
حالا باید به اینا یه سری پرچم‌های دیگه هم وصل بشه که الان بهتون میگم. وسط پرچمو که درست کردم گذاشتم. حالا کناره های این پرچم یه سری پرچم‌های ریز دیگه هم داره. به یه سوزن یا یه میله فلزی نیاز داریم که من از این سوزن استفاده میکنم. این پارافینی که داخل لیوان نباید زیاد داغ باشه. ببینید وقتی دست میزنم گرم هست اما داغ نیست. سوزن رو میندازم داخل این پارافین. ببینید چند لحظه نگه میدارم، دوباره در میاد. چند بار این کار رو انجام میدم. فقط میگم که این پارافین نباید زیاد داغ باشه. 3 بار تکرار کردم. ببینید خود سوزن الان آغشته از پارافینه. میذارم یه کوچولو خنک بشه. بعد آهسته از پایین با 2 تا انگشتام اینو میکشم میارم به سمت بالا. ببینید یه پرچمش درست شد. میذارم کنار. حالا پرچم بعدی. میتونین 2 تا یا 3 تا از این پرچم‌ها درست کنین یا میتونین بیشتر درست کنین. نگاه کنین. دوباره ببینید من پرچم رو درست کردم اینجا گذاشتم. شما میتونین وسط این که پرچم وسط هست، پرچم‌های کنارش رو میتونین 2 تا دونه بذارین، میتونین 3 تا بذارین. این دیگه یه چیزی هستش سلیقه‌ایه و ببینین خودتون چند تعداد میتونین پرچم کنارش بذارین، چون اینا پارافینه. این که خمیر نیست. پارافین هم که خشک بشه خیلی حالت شکننده داره. ببینید انتهای این پرچمو که درست کردم هم اندازه اینا انجام میدم. این وسطی یکم بلندتر باشه. انتهاشو خیلی آهسته اینو بالاشو نگه میدارم، پایینشو داخل پارافین آب شده گرم میذارم. ببینین در میارم. بعد با دستم آروم نگه میدارم که اون بهش بچسبه. ببینین شما به نظر من این پرچم‌هایی که میخواین درست کنین چند تا درست کنین بذارین، چون ممکنه در حین گذاشتن به این دور این پرچم وسطیه بشکنه یا خراب بشه. خب الان نگاه کنین من این پرچم‌ها رو دور این گذاشتم و ببینید انتهاشو برای اینکه بخواد فیکس بشه و محکم بشه میذارم داخل این پارافین آب شده گرم و با انگشتام نگاه کنین دورشو میگیرم که نشکنه. و اگه تونستین یک کوچولو اینو از قسمت وسطش فاصله بدین. ببینین یک کوچولو اینو بکشین به سمت خیلی آهسته به سمت بیرون، به این صورت بمونه. این قسمت وسط پرچم گل لاله است. انتهاشو میتونین پرداخت کنین که روی زمین به این صورت بشینه که بتونین گلبرگ ها رو دور تا دورش بتونین بچسبونین با همین پارافین آب شده. دوستان ببینین این الان 3 تا که من دور تا دور این پرچم وسطی گذاشتم، این نخ بالا رو نزنین، همینجوری بلند بذارین بمونه برای اینکه بذارین راحت بندازین داخل این پارافین آب شده. خواستم بهتون نشون بدم که به چه شکلی دور این بغل این پارافینا میمونه. نگاه کنین ببینین انتهاش یه مقدار قسمت بالاشو در نظر بگیرین داشته باشین. انتهای این پرچم رو بندازین داخل پارافین گرم و هر کجایی که دوست دارین میتونین بذارین، فقط همقدر همونا باشه. بعد یک کوچولو با دستتون فشار بدین محکم بشه بمونه. بعد انتهاشو بندازین داخل پارافین آب شده در بیارین و با 2 تا انگشتاتون قشنگ اینو محکمش کنین. نگاه کنین این همینجا فیکس میشه. الان ما میخوایم این گل لاله رو 2 رنگ درست کنیم. ببینید تو سطح کاری سینی که گفتم داشته باشین. ببینین این سینی زیریمونه، یه کاغذ روغنی روش پهن میکنین میذارین. 2 رنگ پارافین آب میکنین، یکی صورتی و یکی زرد. اول یه قاشق صورتی رو که رنگ اصلی میخوایم بشه، بیس کار پایه کارتون میخواین صورتی باشه، یه مقدار پهن میکنین میریزین داخل این روی این کاغذ روغنی با این کف قاشق پهنش میکنین. بعد یه مقدارم این پارافین زرد رو برمیدارین. ببینین میریزین این قسمتش و کلا قاطی نمی کنیم. به همین شکل بذارین 2 رنگ بمونه. که اینو ریختیم و یه مقدار خودشو گرفت، دست میزنیم میبینیم گرمه و سفت شده. حالا کاتر رو میزنیم قسمت بالای گلبرگ صورتی باشه و قسمت پایینش زرد. اینو میزنیم اینجا و فشار میدیم. کاترم قسمت متوسطشو از تیکه متوسطش استفاده کردم. یه مقدار فشار میدیم. ببینید
حالا ببینیم بچه ها با انتهای یه چاقو اینو از سطح زیرش جدا میکنیم. خودش خشک بشه آروم جدا میشه. خب حالا گلبرگ رو نگه میداریم. نگاه کنیم. بستگی به این ضخامت گلبرگ داره. اگه میبینین که یه مقدار ضخیمه، ضخامتش زیاده، با 2 تا انگشت ببینین یا میذارین قسمت کف دست لبه هاشو سنبه آروم آروم آهسته سنبه بزنیم و یه مقدار نازکش کنیم. سطح عمل داشته باشین بچه ها. بعد بذارین روی سطحی قسمت بالای این گلبرگ گل لاله یه هشتی داره که میتونیم با چاقو اون هشت رو ایجاد کنیم و اینو میذارین یه حالت یه فرم بگیره، یه حالت داخل به سمت داخل به این صورت فرم بگیره. میتونین با دستتون 2 تا انگشتاتون به این شکل رو نگه دارین، فرم که گرفت بعد رها کن. با دستتون هم میشه این کار انجام بدین. نگاه کنین به همین صورت. 6 تا از اینا درست میکنین میذارین کنار. بچه ها حالا میخوام گلبرگی که آماده کردم میخوام به این پرچمم بزنم، یعنی میخوام بهش اتصال بدم. انتهای گلبرگو میزنیم به پارافین، میزنیم به انتهای پرچمتون، محکم با دستتون نگه میداریم. به این صورت اولی رو گذاشتیم. 3 تا باید بچه ها داخل، 3 تا باید این گلبرگ به دور پرچم اتصال پیدا کنه. دومی هم نگاه کنین انتهای گلبرگ رو میزنیم به داخل پارافین گرم، یک کوچولو نگه میداریم و اونم میذاریم کنار این گلبرگ دومی. فقط انتهاش رو نگه میداریم. ببینید محکم تو دستتون نگه دارین. اینم زیرش رو ببینید به این صورت. 3 تا از گلبرگ ها رو درست کردم و به همون صورت گفتم بذارین انتهاش رو بندازین داخل پارافین. ببینید اون که خودش رو گرفت. حالا 3 تا گلبرگ دیگه شروع میشه. اینم مثل همونا تا زمانی که گرم هست حالت بدین، درست کنین، قسمت بالاش رو یه هشتی بزنین و انتهای اینو بذارین. ببینین داخل پارافین گرم نگاه کنین، بذارین ما بین گلبرگ این صورت. بعد انتهاشو بندازین داخل پارافین آب شده که قشنگ خودشو بگیره. یه آهسته یه کوچولو فشارم بدین. به همین صورت بچه ها 3 تا هم، یکی هم کنارش یکی هم اون سمتش، 3 تا گلبرگ بیرونی میخواد. گلبرگ آخری رو من کاتر زدم و زمانی که بهتون میگم که زمانی که گرمه باید اینو سریع درست کنین، چون به هر حال پارافینه و خشک میشه و خشک هم بشه شکننده میشه. نگاه کنین لبه های ضخامتش رو میگیرم که قسمت کلفتی داره و این قسمت بالاش هم بچه ها یه هشت کوچیکم میزنیم مثل همه اون گلبرگ ها که نشون بده گل لاله است. فقط باید سریع این کار انجام بدین. کف دستتون یه حالت گود انجام میدین، ما بین 2 تا گلبرگ میذارین، هنوز اون گرما رو داره و با این نخی که نگاه کنین بچه ها، اینی که الان اینجا هستش رو گذاشتین برای همین. ابتدا میذارم داخل این قسمت پارافین گرمی، چند لحظه نگه میدارم، با دستم یکم میگیرم که انتهاش بسته بشه و بعد با این نخ فتیله‌ای که دارم میزنم داخلش، یکم نگه میدارم و در میارم. اون پارافینی که داخلش میندازین حتما باید گرم باشه. آماده شده گل لاله. برای اینکه این رو سطح کارمون بمونه، ببینید انتهای این گلمون رو میذاریم داخل پارافین گرم، چند لحظه نگه میدارین، بعد بر میدارین یکم که بچه ها خودشو گرفت، بعد انتهاشو با چاقو ببینین سطحشو صاف میکنین. دوستان عزیزم به انتهای ویدیو آموزشی امروز رسیدیم. امیدوارم که از آموزش امروز لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.